سلام، رضا تاریبشار هستم. امروز 15 اسفند 1400، اینجا فرمانی است. میخوام درباره یکی از نکات، یکی از مقالات مجله آدینه یا دنیای سخن برای حدود 20 سال پیش صحبت کنم که آقای هوشنگ گلشیری انگار جای اشاره کرده بود که میخواهد به گونه‌ای داستان بنویسد که نتواند تبدیل به فیلم بشه. اون حس، اون سز، اون درون نوشته، اون استعاره، اون تشبیه و مجاز، اون چیدمان درون ساختاری نتونه تبدیل به فیلم بشه. یه همچین اشاراتی کرده بود و جالب بود. میخواست به حد و مرزی برسه که فقط در نوشتار بتوان اونو بیان کرد. با اینکه خود من در مختصر نوشته هام ترجیحم اینه که بتونه تبدیل به هر چیزی بشه. اپرا، نمایشنامه، فیلم، تئاتر، همه چیز، موسیقی اگر شدنی باشد. ولی ایشون به یه نقطه حدی اشاره کرده بود و جالب بود به نظرم. و الان یه مدتی که من درد دندان دارم، یه چند روزی هست نیش میزنه، سریع، اوریان، دائم، پیوسته و همیشگی. و یه اشاره هم در یکی از کلیپ ها کرده بودم، همون نقطه حدی رو ما باید به نظرم در ادبیات مد نظر قرار بدیم، یه مرزی رو باید براش در نظر بگیریم. تو یکی از کلیپ ها گفته بودم کی میتونه ادبیات تبدیل به درد دندان بشه، به این صراحت، به این عریانی، به این شفافیت، به این قاطعیت در هر فضایی، در هر مکانی. چیز جالبیه. ادبیات میدونیم که میتونه آرمان ها رو تقویت کنه، باعث جنگ ها بشه، باعث تشویق و نمیدونم تمجید و تحقیر ها بشه، ولی کند عمل میکنه معمولا و شدید نیست آثارش. با اینکه به هر حال گاهی باعث اتفاقات شگفتی شده ادبیات، ولی آیا میشه تبدیلش کرد به یک درد خالص، به یک حس خالص؟ نه صرفا درد، نه مثل اون داستان تذکرة اولیا که فکر کنم ابو سعید ابوالخیر بود که خودشو به طناب می‌بست، مینداخت داخل یه چاه و ذکر میگفت که رنج بکش و ذکر بگه. اینجوری نه، نه با درد و رنجی که از خارج برش عارض بشه. خود ادبیات، خود شعر، خود نمایش، خود هر گونه ادبیات بتونه تبدیل به یک ضربه بی پایان بشه، به یک صراحت عریان، یه چیزی مثل درد دندان، یک درد استخوان شکن. من ندیدم و نشیدم تا حالا. بعد اکثر مثل این قرص های آهست رهش عمل میکنه، آهست آهست اثر میگذارد و اثرش به اون شدت معمولا نیست، ولی در دراز مدت چرا، شاید آثار شگفتی بذاره که گذاشته هم. ولی به نظرم یکی از کارهایی که نویسنده ها و شاعرها و حالا تمام گونه‌های ادبیات بتونه انجام بدن، تبدیل ادبیات اگر شدنی باشد به این صراحته، به یه نقطه حدی، به یه نقطه مرز که فراتر از آن ممکن نباشد. آیا میتواند؟ نظر بدید دوستان. به نظر من جالبه. من نشیدم تا حالا همچین چیزی و خودم تا حالا نخوندم و هیچ فیلمی روی من همچین اثری نذاشته، با اینکه بعضی از فیلم‌های ترسناک آثار بلاواسطه‌ای دارند، ولی بازم با اون شدت نیست. اگر شنیدید و یا جایی خوندید و یا فکر میکنید که میشود، یه توضیح بدید، به نظرم جالبه. میتونیم واسه خودمون مرز تعیین کنیم برای نویسندگان، برای شاعران. این جزء وظایف ذاتی ادبیات نیست شاید، ولی به هر حال جزء آرزوهای یک کسی که به ادبیات علاقه‌منده میتونه باشه، یه نقطه مرزی، یه نقطه سقف، یه سقف بی‌پایان. به نظرم جالبه، شایدم نباشه، نمیدونم. به هر حال نظر بدید. میخوام به یک صراحت و عریانی و اثرگذاری مطلق در ادبیات برسیم. آیا میشود یا خیر؟ فعلا